با پای پرورمم درد سر حرمم اینا دیگه جون ندارم منو بغل کنن بیارن با پای پرورمم بابا درد سر حرمم دیگه حالا خیلی شبیه مادرم من را ببخش اگر که لکنت زبان گرفتن آخر شکست دستی دندان شیریم را آی بابا زن قصال اومد بدن شریفشو غسل بده عقب کشید خودشو گذاشت بره کجا بری و اول به من بگیدی بچه با چه مریضی از دنیا رفته مبادا واگیر داشته این کبودی ها چیه این زخم ها بلاچ همه گفتن از بس این بچه رو زدن ای بابا حکایتی شده مویم ای بابا داستان داره ای بابا ببین شکست پهلویم همه اینا حکایت داره اما یه جان خیلی سخت بود بابا جان بیابون بود و من سرگردون با اون نامرده نامسلمون ای بابا حکایتی داره رویم نمیخوای منو ببری در اومدی خبرات